بدون فر، بدون شکر. همون دستور ساده‌ایه که هممون دنبالشیم. Come on in, the kitchen's bright, cooking joy from day to night. Every dish a tasty song, let's cook together, come along, bang bang. سلام، من نسیمم به یه ویدیو دیگه. خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این پروتئین باره خوشمزه رو درست کنیم که خیلی سالمه، نه شکر داره، نه نیازی به فر داره، خیلی راحت درست میشه. بیایم با هم ببینیم چطوری درستش کنیم. برای شروع یه پیمونه جو 2 سر و 1/2 پیمونه مغزیجات، هر مغزیجاتی که دوست دارید رو خوب با هم آسیابش کنید. هر چقدر بیشتر پودر بشه قطعاً طعم پروتئین بارتون بهتر میشه. بهش یه پینچ نمک، یه قاشق چای خوری پودر کاکائو، 5 تا خرما اضافه میکنید. بازم با هم مخلوطشون کنید که کاملا ترکیب بشن. یه اسکوپ پودر پروتئین و 2 قاشق غذاخوری عسل اضافه کنید. بازم خوب با هم مخلوطشون کنید. توی یه ظرف سلفون بذارید و مواد رو کاملا کف اون ظرف پهنش کنید. آخر سر هم میتونید شکلات تلخ یا هر شکلاتی که دوست دارین یکم آب کنید، روی این مواد بریزید. برای 2 ساعت بذارینش توی یخچال. از یخچال که درش آوردین میتونید برش بزنید به هر شکل و هر تعدادی که دوست دارید. واقعا خوشمزه میشه و حتما درستش کنید. به خاطر اینکه توش از ماست، شیر، تخم مرغ و اینجور چیزا استفاده نشده، طولانی مدت هم میتونید نگهش دارید. بهتره که توی ظرف ایرتایت بذارین و بذارینش توی یخچال. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، به کانالم سابسکرایب کنید. این پروتئین بارا رو هم حتما درست کنید، خیلی خوشمزه است. همونطور که دیدین نه شکر داره، نه نیازی به فر داره. به جای اینکه از بیرون پروتئین بار بگیرید، توی خونه خیلی سالم‌تر درستش کنید. تا یه ویدیوی دیگه، خداحافظ.